تو با کی دعوا کردی؟ اینجا فقط من سوال میپرسم. بعدشم من مثل تو به خاطر دلایل الکی قهر نکردم. من دلایل منطقی داشتم به خاطر دعوا با مامانم. حتما همینطوره. من دارم میرم. انرژی مکانمو خراب کردی. اینجا نمیتونم آروم باشم. یعنی چی؟ یعنی میخوام آرامش داشته باشم. تو بمون، من میرم. گرسنمم شده. تو گرسنت نیست؟ یکم. اگه بخوای میتونی بیای توی حیاط خونه ما. مامانم چیزی نمیگه، ولی نمیتونم مانعش بشم که به خواهرت زنگ نزنه ها. نمیخوام، میمونم همینجا. باشه، حوصله این ناز کشیدن تو رو دیگه ندارم. چیزه، من میخواستم که تشکر. چی کار میکنی؟ پاشو ببینم. ببخشید. آتش، بذار کمکت کنم. چی کار میکنی؟ برو کنار ببینم. لازم نکرده تو کمکم کنی پسری احمق. سینه دیگه. باشه آروم باشی، چیزی نیست. الان میخوابیم و وقتی که بیدار شدیم من شرطو بردم. باورم نمیشه تونستم تو جزیره خالی از سکنه زنده بمونم. جزیره خالی از سکنه نیست، اینجا یه خلیج کوچیکه. میشه راجع به بعضی چیزا یکم اقرا کنیم لطفاً؟ فکر نکن دلم میخواد با نگاه کردن به تو خوابم ببری. فقط نمیخوام با منظره قایق بخوابم. همین. نگاهت جوریه که انگار میپرسه چرا. اینطوری نگاه نکن. من شرطو بردم. تو میبازی. تو مجبور میشی رازی تو به هم بگی، نه من. فردا وقتی بیدار شدیم همه چیزو راجع به اسم قایق تو، این که çera پاکش kerdی میفهمم. نمیتونی فرار کنی Poyraz Ali Ozgur. Cezama itiraz, kalbim uslu durmuyor, verseler de ikaz. Yani biz seninle karşısında dünyanın bir kör oğlu, bir ayvaz. Sana yazmayınca harflerim metalik, yan yatar kelimeler, cümleler devrik, susar bütün müzik. Artık anla, bensiz olur ama sensiz olmaz asla. Çift gökkuşağı çıkar, sen yağmurda gülünce, yazayken gelip buzullar erir, sen bana yürüyünce. Poyraz! من وقتی تنها بیدار شدم یکم ترسیدم. الان بهتری؟ بخواب، من کنارتم. رستوران هتل خیلی شلوغه، از در و دیوار مشتری میباره و شما واسه این که سرویس 20 تا میزو بچینید فقط 10 دقیقه وقت دارید. از الانم
شروع میشه. یالا زود باشید. بفرمایید زود باشید. سری؟ بیشتر منتظر بمونن، از گشنگی نمیمیرن که. ببین چشم قهوه‌ای، خیلی داری قور میزنی. حس میکنم آدم حرف گوش کنی نیستی. مگه دروغ میگم داداش؟ بهت گفتم به من نگو داداش. خب باید بگی آقا گورکم. توی هتلم هر کس رو دیدید با الفاظ خانوم و آقای محترم باید خطابش کنین. اینطوری اوف آقا براک. منو نخنده. فرزندم نگاه کن نگاه. تو قاشق و چنگاله غذای اصلی و گذاشتی سمت راست آخه. گوش میدید به من؟ آره گوش بدید دیگه. چند بار باید بگم؟ خیلی سخته. خوب کور نشی. اون چاقو رو گذاشتی سمت راستش. این اطوارو چی آخه؟ اخراجید. سریعا از اینجا برید تو کافه کار کنید. برید بیرون. زود باشید زود باشید. یالا برو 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 زود باش. راستی اسم قایق؟ نه نگو. یعنی نمیخوام از رو اجبار واسم تعریف کنی. اگه یه روز واقعا خواستی تعریف کن، اون موقع گوش میدم. اما به خاطر این بازم بهم بدهکاری. موقعش که رسید انتخاب میکنم چی بهم بدی. به نظرم زودتر انتخاب کن، چون که از بدهکار موندن خوشم نمیاد. آلپر سلام. سلام. قهوه درست کردم، میخوای بیای داخل با هم بخوری؟ خیلی ممنون، متشکرم. من اومدم دنبال آتش. دنبال آتش؟ آره. چه خبر فراری؟ خوبم داداش آلپر. زود باش حاضر شو، میبرمت مغازه خودم. که چی کار کنی اونجا؟ بهش پیشنهاد کار میدم. نظرت چیه؟ میخوای تو بهترین مکان جزیره کار کنی و پول در بیاری؟ یعنی میتونم؟ آره عزیز من، حتی میتونی یه هفتم امتحانی بیای. چی میشه مگه؟ یه وقتی دیدی تو از ما راضی نبودی یا دیدی نمیشه ها؟ نظرت؟ من گوشیمو بر میدارم. باشه منتظرم. این دیگه از کجا در اومد؟ وقتی داشت با ملیسا حرف میزد تعریف کرد که چقدر داداش تو اذیت میکنی. شاید اگه بمونه پیشت بازم فراریش بدی. با خودمون مردونه با هم میگردیم. الان داری تیکه میندازی که من خواهر بدیم؟ نه بابا، اختیار دارید. مگه میشه همچین چیزی؟ مستقیم و رک میگم. خب بریم سر کار. خواهرت هم بره کیک میک بخره و باهاشون بازی کنه. اینقدر مثل خوناشاما لباس پوشیدی شبیشون شدی. دیشب خونمو کشیدی نهیر جون. جوری ترسوندیم که تا حالا نترسیده بودم. تو هم منو باور نکردی مامان. سلام. خوش اومدی. حالتون چطوره؟ خوبی؟ مگه گرسنه ای؟ فوراً یه چیزی حاضر کنم. راستش ما دیشب نخواستیم مزاحمتون بشیم، ولی همش حواسمون پیش شما بود. حالت چطوره؟ خدا رو شکر شکستگی نداره، ولی بد زخم شده. خب خدا رو شکر. نهیر جون، رای دهنده آینده بلا به دور باشه. ما اینجوری شهر داریم دیگه. به رای دهنده های آینده هم میایم اهمیت میدیم. نظرت چیه؟ ممنونم عمو لطیف. بابا جون سیاست رو قاطی نکن. این خوشگله به هر کی که دوست داشته باشه رای میده. ببینم دستتو. ولم کن ببینم. ای بابا. نهیر خیر باشه. چی شد الان؟ نمیدونم، نفهمیدم. انگار دیروز هم دیدین یه چیزایی گفتی که ناراحت شده از شما، ولی نمیدونم چی بوده. چی گفتم؟ گفتی از تیم والیبال بیرونت میکنم و نمیذارم مامانت جلوی مغازه لباس آویزون کنه و از این جور حرفا که بهش گفته بودی واقعا خوشش نیومده. من گفتم یعنی اگه برنده نشدین من میدونم و شما خواستم شوخی کنم راجع به لباسام، چون بابا تصمیم گرفته بود این کارو انجام بده. گفتم زودتر بهتون بگم. گفتم به شما بگی که در جریان باشین. بگذاریم، یه سری برنامه داریم، بعداً حرف میزنیم. خب باشه پس منتظریم. اگه چیزی خواستین حتما بهم بگید. ممنونم عزیزم، خدا نگهدارت. بابا ببین از وقتی این حاضیران اومده اینجا همش داره اتفاقای شوم میفته. این دوستاشم عین خودش بیشورن. آخه آدم برادرشو گم میکنه. خدا رو شکر بچه چیزیش نشده. خب بله
فکر کن اگه این اتفاق افتاده بود میگفتن مقصرش کیه؟ البته که میگفتن تویی. ببین این حاضیران واسمون دردسر میشه ها، دارم بهت میگم. گورکم 100 بار زنگ زده، انگار چی شده؟ هتل آتیش گرفته. سلام با تو. الان پیاماتو دیدم. نه بابا، چرا از حرف زدن باید فرار کنم؟ شب جایی بودم که گوشیم آنتن نداشت. خوبم، تو چطوری؟ کدوم شرکته؟ واسه گزارش 3 ماهه انقدر پول میخوان بدن؟ یعنی خب پیشنهاد خیلی خوبیه، اما من همین الانم کار دارم. ممنون، خیلی لطف کردی. پیشنهاد کار بهم دادن. واقعا؟ یعنی توی 3 ماه میتونستم اکثر بدهیای مامانمو بدم. البته باید برگردم استانبول. چه جور کاریه؟ راستش فرصت خیلی خوبیه. یه شرکت بین‌المللیه. کاری هم هست که من خوب بلدم. چه خوب، همونطور که میخواستی مگه نه؟ توی کلان شهر. یعنی معلومه که من آدم جزیره نیستم. اینجا با هم یه کاری رو شروع کردیم، اما به نظرم اصلا تردید نکن، فوراً قبولش کن. تو هم که واسه رفتن از جزیره روز شماری میکردی و خلاص میشی. آلپر آتش رو استخدام کرده که بتونه به هم نزدیک بشی. بحث روز یه عاشقه، یک طرفه پسری که ازش خوشم میاد و به هم رو نمیده، به داداشم کار داده، لابد میخواد به هم نزدیک شه. خب چیه؟ مگه ممکن نیست؟ ببینم مگه اومده خونت که میخواد بهت نزدیک شه؟ نه. گفته که تو زود زود بیای رستورانم یا همچین چیزی؟ نه نگفته گورکم. خب پس جریان ربطی به تو نداره. چسب لطفاً. دختر چسبو بده. با دیوونه شده بده من؟ بده دیگه. خیلی هرس دراری. انگل خودت انگلی. اینجوری. خیلی ببخشید، عذر میخوام. متاسفانه بدون اجازه شهرداری نصب اطلاعیه ممنوعه. عزیزم موقع حرف زدن زیادی پلک میزنی. چیزی تو چشمت رفته؟ نه خیر، عرض کردم روی دیوار نمیتونی آگهی بزنی. خب به جای دیوار روی پیشونیمون بچسبونیم. اگه این جزیره عتیقه شما گروه مجازی یا پیجی چیزی داشت اونجا میزدیم. خب چه میشه کرد؟ مجبور شدیم اینجا بزنیم. تو جزیرتون تابلوی نصب اعلانات نبود گفتیم بزنیم. تو میدون یکی هست، برید اونجا بزنیم. قبل از رفتنم لطفاً اینا رو بکن. اصلم تو بکن. ناخونامو تازه مانیکور کردم. منم همینطور. خیلی ازش بدم میاد. کینه ای تو تمومی نداره؟ تو
داری با درخت‌ها حرف میزنی؟ نه با کلاغام. یه چیزی بهت بگم باورت نمیشه، با تو زنگ زد برات کار پیدا کرده؟ تو از کجا میدونی؟ حاضران داره میره، موندنی هم که نبود. دیر یا زود باید از اینجا میرفت. هرچی زودتر بهتر، مگه نه مادر بزرگ؟ قصه ای که اون شروع کردن رو تمومش میکنم. کسی که قبلا جایی نرفته، نه جایی برای پنهان شدن نه حضور پیدا کردن داشت. گفتی اگه برای پرداخت بدهی‌های مادرم چاره دیگه ای داشتم یه ثانیه هم تو این جزیره نمیموندم. منم برای پیدا کردن یه چاره. واقعا ممنون بیرجیک، تو هم زنگ زدی به باتو. به خاطر تو یه خوبی به باتو بدهکار شدم. باتور کسی نیست که دنبال جبران محبت باشه. بی‌انصافی نکن. من خودم کار دارم، نمیتونم هتل رو رها کنم و برم. تو پایراز رازتو بدون هتل رو داری، بعدش هم چطور میخواید با هم کار کنید؟ خودت میگفتی از الان به بعد دیگه نمیتونم تو چشماش نگاه کنم. درک نمی‌کنی دیگه. همه اینا به خاطر صاف کردن قرضای مادرم نیست. قرضای پایرازم باید بدم چون تقصیر منه. حاضران تو هر کاری ازت برمی اومد انجام دادی، چرا خودتو سرزنش میکنی؟ خودش گفته فوراً این کارو قبول کن. پس اونم اینجا دیگه بهت نیازی نداره. هیچی نیست که مجبورت کنه تو جزیره بمونی. بهش گفتی اتفاقی با هاکان توی عروسی بودیم. ایدیل گفته پایراز من؟ تفلکی واسه اونم ناراحتم. سالهاست عاشقه، منتظر پایراز ببیندش. عشق یه طرفم سخته. دختری خیلی زحمت کشیده. خاله سلما اگه به زحمت کشیدن بود که او دخترا اینجا جایی هست که کاسه بشقاب پیدا کنن؟ آره تو همین کوچه بغلی. حتی دیدم پشت شیشه نوشته ظروف نشکن رسید. سلما جون من دنبال ظرف شکستنیه. عزیزم این چرا تنته؟ این چیه آخه؟ شبیه گونی میمونه ای بابا. اینجوری راحتم دیگه. حالا درسته که این 20 سلیقه خواسته، اما تو هم شرم نکردی و دوختیش ها؟ من مثل خواهرم طراح نیستم، از من هرچی بخوان همونو میدوزم. خب چیه؟ حالا درسته طراح نیستی ولی محض رضای خدا غرور خیاطی هم نداری آخه. ببین کمر دختره یه ذره است، دختر خوشگله بابا. ای بابا سنجاقو بده من بابا. بیا. خب به پا. بله حالا شد. یقه رو باز کن. بازش کنم؟ اینجوری خوبه؟ آره بابا بازش کنه. سب کنید ولی من میخوام اینو سر کار بپوشم. آره خواستی عروسیت بپوش. گرکم اینجا نگاه کن، ببین یه پلیس هم باشه، قدشو کوتاه میکنیم، خیلی خوب میشه ها. ببین زود دوزارش افتاد. اینا خونوادگی طراحن، تو ذاتشون خودشون خبر ندارن. وایسا نگاه کنم. سلام. سلام. از جزیره ای ما خوشت اومد؟ نهیر گفت پایراز بردتت اطراف جزیره رو ببینی. آره همینطوره. نمیدونم چرا بین این همه مشکل زحمت میکشه جزیره رو به غریبه ها معرفی میکنه. مادر بزرگش مریضه، خودش زیر بار قرض و وامه. اگه تو افتتاحیه هتل مشکلی پیدا بشه والا دیگه نمیدونم باید چی کار کنی. چرا باید مشکل پیش بیاد؟ حتی به فکر کوچکترین جزئیات همه چی هست. بله شما فکرشو کردین ولی قراره بررسی و تایید بشه. بابام تو این مسائل خیلی حساسه. پایراز و منم خیلی حساسی. خب پس مشکلی پیش نمیاد. مشکلی پیش نمیاد فعلا. های حاضران یه دقیقه وایسا، یه چیزی میخوام بهت بگم تو دلم نمونه. پایراز به هاکان خیلی اعتماد داره، خیلی هم دوستش داره، ولی من بهش اعتماد ندارم. من اصلا حرفای دیشبشو باور نکردم.
چی رو باور نکردی؟ این که جفتتون اتفاقی توی عروسی بودینو. من حس شیشمم قویه، درست حدس میزنم. میبینمت. گوشی مانتن نمیداد، زنگ زدی، چی شده؟ گارسونا رو اخراج کردم. چی؟ اطلاعات سرویس دهی ندارم. پشتکار یادگیری 0، احترامم که اصلا حرفشو نزن. گورکم دیوونه شدی، از کجا برم گارسون پیدا کنم آخه؟ چندان امیدی به اعلاناتم ندارم. من با اوستا محسن میرم که وسیله بگیرم. یه مشکلی داریم. گورکم گارسونا رو اخراج کرده. اصلا دوام نکنا، کار بلد نبودن. اجازه میدادی یاد میگرفتن. چیزی به افتتاحیه نمونده، از کجا گارسون بیارم؟ زیاد تو فکر کارهای هتل نباش، به کار جدیدت برس. اوا، کار جدید؟ چیزی فعلا قطعی نشده. ببین منو باید به زینب اثبات کنی در جزایر یونانی هستیم. هی گورکم الان نمیتونم با مادرم کلنجار برم، میفهمی؟ باید کلنجار بری، التماس کردی اطلاعیه رو برداشتم، الان باید یه کاری هم تو بکنی. باشه بابا، باز میریم کافه میلیسا، اون کارت یونانی رو میذاریم سلفی میگیریم و میفرستیم. خوبه؟ گول نمیخوره، یه چیز یونانی تر لازمه. سیرتاکی فردا اون سیستمو میارم نشونت میدم اون گیمو چطور بازی میکنن. به به داداش آلپر، ببین بازی سرم نمیشه، رحم نمیکنم. اوه ادعا رو. تو واقعا رو چه حسابی میخوای به کسی که نمیشناسیش کمک کنی؟ کارکنانش مریض شدن، داداش آلپرم خواهش کرد، ما هم اومدیم، ولی کار کردن خیلی لذت بخشه. کار کردن؟ این تو خونه لیوان آبشم بر نمیداره. والا به نظر من که خیلی کاریه. سلام، چی کار میکنید؟ وای نگم برات، اینا میخوان به همدیگه کمک کنن. پس بگو عشق کمک و نودوستی جزیره است. مکان قشنگیه، یعنی برای رقص سیرتاکی هم مناسبه. سیرتاکی؟ بی خیال ول کن، بیا بریم. کجا؟ حالا تو بیا. آلپر، تو شماره بروک و مرتو داری؟ مگه پویراز نداشت؟ ازش نخواستم. باشه گوشیم داخله، الان میارم. ایدین منو تهدید کرد. یعنی چی؟ چی گفت حرفوی تو هاکانو باور نکردم. ای بابا این دختر چقدر عوضیه. شک کرده بیرجیک، دیگه بیخیال نمیشه. من باز با آلپر دعوا کردم. چه خبر پویراز؟ از تو چه خبر؟ از یه طرف هاکان منو تحت فشار میذاره، از یه طرفم ایدیل. بعد پویراز هم گفت برو. یعنی چی که میگه زود پیشنهادشو قبول کن و برو؟ پویراز؟ مگه موضوع روزمره دیگه هم داریم؟ فعلا نداریم، ولی خواهیم داشت. چرا پویراز رو دعوا میکنی؟ تو خودت میگفتی ما تو هیچ موضوعی با هم کنار نمیایم. خب حرف درسته، اما از سر نزاکت هم باشه یه آدم میگه بمون. دلیلی واسه موندن نداره، چون به پول نیاز داشت اومده بود اینجا، الان هم مشکلش حل شد، میره. نه بابا، به حاضران عادت کرده بودی. من عادت نکردم، به نظرم اونم عادت نکرد، نه به ما نه به این جزیره. تازه داشتم عادت میکرد، یعنی به جزیره. تو چرا به با تو زنگ زدی؟ کاش زنگ نمیزدی، اون وقت فکرم مشغول نمیشو. تو چرا فکرت مشغول میشه آخه؟ خب من پیشنهاد کاری با تو رو قبول کنم، اون وقت مجبور میشم واسه اون کار کنم. منم نمیخوام. باشه، ولی خب تو هم نمیخواستی با پویراز کار کنی. پویراز فرق داره، یعنی ما توی یه سطحیم. از اون لحاظ گفتم الان با تو عین رئیس هم میشه. باشه، ولی بد نیست به نواقص اینجام فکر کنیم. معلوم نیست اون هتل خوب به چرخه یا نه. امروز ایدیل فهمید، فردا بقیه میفهمن. یعنی یه جوری دروغت برملا میشه دیگه. اینو خودت میگفتی. راستش نمیدونم بیرجیک. خب از یه طرف میگم تا اون زمان تو جزیره بمونم،
از یه طرفم میگم تا پویراز طوفان به پا نکرده فرار کن خلاص شو. من به تنهایی کار کردن عادت دارم. هتلم تنهایی میچرخونم. کار وامم حل بشه دیگه درشو میبندم. یعنی میگی به زندگی قبلیت برمیگردی؟ دقیقاً. چیز زیادی هم عوض نشده. داداش بشین. راستش به ملیسا قول دادم تا وقتی که میاد مراقب اینجا باشم. بعدش با هم میریم غذا میخوریم. بشین دیگه. چی شد؟ گورکم خیلی دعواتون کرد؟ یه خورده یاره. یه خورده اخراجمون کرد. خب شما هم پا روی دومش نمیذاشتی. آبجی من بلد نیستم گارسونی کنم ولی زود یاد میگیرم. خب باید زود یاد بگیرین دیگه. من چند تا ویدیو براتون میفرستم از روی اون یاد بگیریم. منم به گورکم میگم که برگردین سر کارتون. نظرتون چیه؟ ویدیوها طولانی هن. همدیگه رو دیدن؟ حاضران صبح شماره هاشونو میخواست. مشکل مرتبط با هتله؟ صبح که اونجا بودیم دوستش بچه ها رو انگار اخراج کرده. حتما داره باهاشون حرف میزنه که برگردن سر کار. حاضران دختر خوبیه. کاش نمیرفت. شیر مرد، همه چیو خریدی؟ دستیار جدیده. تازه شروع کردی؟ تا وقتی آبجین برگرده استانبول. مبارکه. ببر داخل. ها ملیسام اومد. بریم مغازه من یه چیزی با هم بخوریم. خب باشه. خب بگو ببینم صادق، سلامتی و خوشی مردم برقراره؟ رئیس همه چی به هم ریخته، به هم لبنیاتی کره و گرون داده، مردم به قلیان آمده. رمزی چه سفید. بیخیال من باش حرف میزنم. خب دیگه چی؟ از هتلی که قرار تازه باز بشه چه خبر؟ برای جزیره پربرکته؟ والا رئیس کاش بریم ببینین. انقدر خوشگل شده، انقدر خوشگل شده، خیلی جای بیسی شده. به نظرم بریم ببینین، حتما دیدن داره. آفرین به بچه ها. باشه امشب میرم شام اونجا ببینم. خب صادق اگه حرف دیگه ای نداری منو تنها بذار. پروژه دارم بروش فکر کنم، دستور دارم بعد امضا کنم. باشه رئیس جان، با احترام. آبجی چی برات درست کنم؟ به حساب منه ها. ببینا من با بورک و مرد حرف زدم. یعنی کار گورکم رو تلافی کردم. یعنی چه تو چه من بالاخره با هم دیگه شریک هستیم دیگه. فعلا. بشقابا اومد. یالا بیرجیک ما اینا رو میشکنیم، از همون فیلم بگیر. باشه به منم بده لطفا. نه نده نمیشکنم. قلبتو میشکنم، ما اینو بگیر. نمیتونم بشکنم، تو بشقابا رو بشکن. اینا چی کار میکنن؟ اصلا از من نپرس. چیز گورکم میخواد سیرتاکی بازی کنه، منم دلشو نشکستم. تو اوقات فراغتم همیشه سیرتاکی بازی میکنیم. بازی میکنه. موزیکو پخش کنین. دیگه زود باش. ای بابا نتونستم خوب حس بگیرم. حاضران اصلا خوشحال به نظر نمیرسی. چون که خوشحال نیستم اصلا. ای بابا بستی دیگه. بعدی اونا هم شکستی دیگه. بستی دیگه. من هنوز پیشنهاد کاری رو قبول نکردم. نگفتم که قبول میکنم. نگفتیم قبول نمیکنم. ای بابا تو دوست داری من برم؟ رو راست بگو دیگه. تو گفتی میخوای بری، منم جلو تو نگرفتم. همین. تو بدون من آخه میتونی به کارهای هتل رسیدگی کنی؟ بالاخره تو ارتباط برقرار کردن با مشتری خیلی ضعیفی. حلش میکنم، تو نگران نباش. اونقدرام تیکه نایابی نیستی. نیستم. نیستی. نیستم.
خب باشه، پس منم همین الان به باتو زنگ میزنم و بهش میگم که پیشنهادشو قبول میکنم. اینجوری بهترم هست، ما اصلا با هم کنار نمیایم. به جای اینکه ماها با هم بحث کنیم تو راه خودتو برو، منم راه خودمو. تموم شد یعنی. همینطوره تموم شد دیگه. چی تموم شد خاله جون؟ دیگه با پویراز شریک نیستم خاله، باشه؟ ای بابا بشقابا رو برای چشم نظر بشکنی. جایی که شروع شده تموم میشه، جایی که تموم شده شروع میشه. سلام باتو، من پیشنهاد کاری تو قبول میکنم. که میتونم شروع کنم؟ باشه، منم اینجا چند تا کار دارم، بعدش میام اونجا. ممنونم رئیس. خب بالاخره تو رئیس هم شدی دیگه. میبینمت. سلام. از خرابیای جزیره مونده؟ بشین الان میارم. نه یه بسته میخوام که ببرم، شاید فردا دیگه نتونم بیام اینجا. چون کارا زیاد شده مگه نه؟ نه دیگه نیست. من و پویراز دیگه شریک هم نیستیم. من دارم میرم. عبدی تاکسی میخوای؟ نه دو شهربند گرامی، بیا تاکسی سوار شو. بابا منو معطل نکن صادق، باید یه خبر خوب به ایدیل بدم. حاضران داره میره، بعدش هم کلا میره. من رفتم. چی شد؟ خیلی زود از این منظره عکس بگیرم، خیلی قشنگه. اول سعی کن با چشمای خودت نگاه کنی. Siyahıma beyaz ol, cezama itiraz. Kalbim uslu durmuyor, verseler de ikaz. Yani biz seninle karşısında dünyanın bir kör oğlu, bir aybaz. Sana yazmayınca harflerim metalik, yan yatar kelimeler, cümleler devri. Susar bütün müzik, artık anla. Bensiz olur ama sensiz olmaz asla. Çift gök koşar çıkar, sen yağmurda gülünce. Yaz erken gelir, huzurlar erir. İyi değil. İyi değil. Uf, دویدم. تو شیرینی فروشی داشتم باجا میخریدم. اون اومد. کی اومد؟ بگو دیگه. حاضران داره میره. وایسا یه لحظه. وایسا اینو بده. اینو بخور. یه ذره از این بخور. آفرین. بخور. حالت خوبه. بگو ببینم. درست بگو ببینم. چی شنیدی؟ گفت من با پایراس دیگه شریک نیستم، میرم. کلا داره میره. خدایا شکرت. چه خبر خوبی، خدایا شکرت. صبر کن ببینم. گوشیم کو. میخوام زنگ بزنم. فردا همه این جزیره رو شیرینی میدم.
نمیخوای حرف بزنی؟ راجب چی باهات حرف بزنم؟ میخوای چی بگم؟ مثلا میتونیم در مورد کارهای هتل حرف بزنیم. یه جوری نشه که انگار همه کارا رو انداختم گردن تو و دارم میرم. میتونیم عین دوتا آدم متمدن حرف بزنیم مگه نه؟ از اونجایی که بعد این قرار نیست اینجا باشی نیازی نیست که حرف بزنیم. من حلش میکنم. تمدن نداری دیگه. فکر کنم تمدن جزیره ما با شهرهای بزرگ فرق داره. آدمای متمدن شهرهای بزرگ طور دیگه فکر میکنن. هیچ مسئولیتی رو به گردن نگیر. میتونی بذاری بری. من به این چیزا عادت دارم. باشه. نه هتل نه تو برام مهم نیستین. هر کاری دوست داری بکن. باشه. فنجونات هم یادت نره ببری. اینو رو دوست ندارم ببرم. باشه. نه از من چیزی اینجا بمونه نه از اینجا چیزی میبرم. هر طور میخوای همون کارو بکن. باشه. پام که رسید استانبول انگار اصلا اینجا زندگی نکردم. باشه. مگه اینجا چی داشت که یادم بیاد؟ هیچی. ببین تو این مورد باهات موافقم. منم هیچی واسه به یاد آوردن ندارم. حاضیران برای من یکی از 12 ماه ساله. جز اون هیچ معنی دیگه ای نداره. پس هیچ اثری از خودمون نذاشتیم. هیچ اثری. این بار نتونستی خوب نشونه گیری کنی. خسته نباشی. ممنونم. دارم حیاتو تزیین میکنم. البته تو اینطور چیزا رو دوست نداری اما یه شب دیگم تحمل کن. به نظرم که خیلی خوشگل شدن. تو یه بار چیز خوبی بهم گفتی؟ زود جوگیر نشو. اومدی هتل تعجب کردم. خواستم چیزایی که آماده میکنن رو کنترل کنم. چرا؟ گفتی دیگه این هتل واسط مهم نیست. نیست دیگه. اما ما هنوز امشب شریکیم. فردا صبح راهمون جدا میشه همین. خب میخوای بهم کمک کنی؟ البته. میخوای اینا رو کجا آویزون کنم؟ نیازی نیست اینقدر مؤدبانه حرف بزنی. وقتی اینجوری هستی نمیتونم بشناسم. تو فکر میکنی چقدر منو میشناسی؟ خیلی هم پیچیده نیستی. اینو تو هم گفته بودی یادته؟ تو هم گفته بودی در حدی احمق نیستم که پیچیده بودن و یه مزیت بدونم. یادته؟ هر چیزی که گفتم و یادته.
فراموش کردن من اونقدر را که فکر میکنی آسون نیست. تو هر چقدر منو زودتر فراموش کنی منم تو رو اونقدر زود فراموش میکنم. همینه. پویراز ازگوری شدی که میشناسمت. حتی چند لحظه دیگه با داد و هوار با هم دیگه دعوا میکنی. به خاطر همین بیشتر از این پیش نری. ای بابا، فکر کردم حاضران به خاطر پیشنهاد کاری خیلی خوشحال میشه، ولی اشتباه فکر میکردم. انگار تو دوراهی مونده و ناراحت شده. به هتل دلبسته یادش میره. امیدوارم همینطور باشه. زینب عشقم، استوری که گذاشتم و دیدی؟ آره با حاضران گفتیم یه کاری کنیم، زدیم تو کار سیرتاکی. نظر تو چی بود؟ آره خیلی خوب بود. خب تو یونان چیکار کنیم؟ بس سیرتاکی بازی کنیم دیگه. دیدم حتی میتونم بگم نمیتونم ازش چشم بردارم. خب دیگه سال بعد با تو میریم. ای بابا، منتظر سال بعد نباشیم. من زودتر سوار هواپیما بشم بیام. چند روز وقت میگذرونیم، بعدش هم برمیگردم. نظرت چیه؟ نه یا بیا، یعنی البته که بیا، ولی بی خودی نیا. برنامه حاضران همش عوض میشه، میدونی. میترسم که تو بیای ما یهو برگردیم، بعد برنامه‌مون خراب شه، برنامه تو هم خراب شه، بعد ناراحت شی. اصلا خوب نیست، میدونی، خوب نمیشه. باشه، پس خبرت میکنم عزیزم. میبوسمت. چی شد؟ واقعا دیگه خسته شدم. اینقدر میترسم که دستم رو بشه. خیلی زود میخوام برگردم استانبول. جزیره کلانگیچ. غذاها خیلی خوشمزه شدن. یعنی اوستا محسن گل کاشته. منو به گازدار خواستم، آب سیب اومده. برای امتحان حفظ کردن تو دیالوگ. لیوان شراب آب میوه ریختن. سلام به همگی. خوش اومدین. شب بخیر. شبتون بخیر. مبارک باشه. ممنونم حاضران، دختره خواهر من. دختر زینب خیلی شبیهشی. مادرمو میشناسه. خب مگه میشه نشناسه؟ همه میشناسن. سرکار خانم، من لطیف هستم. 3 دوره شهردار این جزیره بودم. خوشبختم. خواهش میکنم. قراره بری؟ والا اینجا متاسفانه خبرها زود پخش میشه. آره میدونستم. اینجا واقعا هتل شده. دستتون درد نکنه بچه. آفرین. من بهت کمک میکنم، نگران نباش. من تنهایی میتونم از پسش بر بیام. تنهایی که نمیشه، من هستم، نگران نباش. خب دیگه بفرمایین بشینید، نوش جونتون. انگار موهاش تکون میخوره. مارش، فردا تو میدون شیرینی لقمه ای میدم، همه دعوتی. چه مناسبتی ایدل؟ هیچی خاله سلما جونم، همینجوری دلم خواسته. رفعی چی گفتی؟ هیچی. در از تو باید شیرینی لقمه ای بدی مگه نه؟ یعنی از وقتی اومدم اینجا برات دردسر شدم، همش عصبانیت کردم، اما بالاخره داری ازم خلاص میشی. تو هم به خاطر اینکه از جزیره خلاص شدی میتونی تو شهر جشن بگیری. البته که جشن میگیرم. اول میرم کل پاساژ رو میگردم، بعدش میرم سینما، بعدش میرم یه پارتی. چند روز بدون اینکه بخوابم خوش میگذرونم. خوبه. منم دیگه با ترسای بیخود و فکرای مزخرف سر و کله نمیزنم. در کمال آرامش به کارم ادامه میدم. چقدر همدیگه رو اذیت کردیم نه؟ دقیقاً. خب داداش، میخوای هنوز هتل رو بچرخونی؟ 1-2 ماه میچرخونم، بعدش دیگه نه. یعنی تا وقتی که زمین رو نجات بدی. هنوز نفهمیدی کسی که تو رو به بانک لو داده کیه؟
حیف شد، کاش حاضران اینجا بود پیداش میکردی. بالاخره اونم کنجکاوه بدونه، مگه نه حاضران؟ خب هاکان جون که قرار دلمون برای تو تنگ بشه. اگه میدونستم واقعا دل تنگ میشه خیلی وقت پیش میرفتم. ایدیل جون مادرت چطوره؟ خوبه. یعنی حالش خوبه، با طراحیاش مشغوله. زینب همیشه تمکار بود، به خاطر همین تو جزیره نتونست بمونه. مامانم همینطوریه، تو شهرم جاش نمیشه، عین منه. تو هم بر میگردی؟ من تا آخر ماه میام و میرم. ببین پس بیا با هم رو راست باشیم. خب شنیدم گفتی تابستونو با این میگذرونم و بعدش از پیش بابام براش پیغام میفرستم که جداشی. چی؟ گفتی قلبتو میشکنم. قلب من به این سادگی ها نمیشکنه، اینو بدون. حالا که داری میری بذار بگم تا تو دلم نمونه. برای همین اینقدر برام نقش بازی کردی؟ نقش بازی نکردم. چرا کردی؟ ولی فرقی نمیکنه، چون من نمیخوام دیوار کسی رو خراب کنم. ما کلا مناسب هم نبودیم. دقیقا. بکشین کنار بابا، خفه شدم. سلما، تو یه خورده کسل کننده هستی ولی خیلی ازت خوشم میاد، خیلی زیاد. منم به خدا خیلی زیاد. چون سوشی میخواستی دستور پختشو پیدا کردم. ببین خوشمزه شده. خیلی خوشمزه شده، دست درد نکنه. نوش جون. ببین اینو حتما به منو اضافه کن باشه. خب دیگه زمان خداحافظیه. خواهش میکنم راحت باشین شما. من فردا بهتون سر میزنم. میبینمتون. مامان یعنی هیچ کاری نمیخوای بکنی؟ جلوشو بگیر دیگه. چی کار کنم دخترم؟ بعد اینکه برم بفهمه چی میشه مگه؟ من بهت گفته بودم به حاضران عادت نکن زوربا. اگر به کسی عادت کنی ترکت میکنه. اینو یادت نره. صبح بخیر. صبح بخیر. من اومدم با خاله عالیه خداحافظی کنم. فهمیدم. بیا تو.
حال عالیه، من دارم میرم. خیلی دوست داشتم وقتی بیدار میشی اینجا باشم و از مادر بزرگم برام بگی، اما نشد دیگه. چی میشه کرد؟ میگم کتابم نتونستم تمومش کنم، تو هیجان انگیزترین قسمتش مونده بودی. من یه خورده ادامه دادم. آها، یعنی تو زندگی بدون منو شروع کردی مگه نه؟ وقتی بیدار شد منو یادش میاد؟ من براش تعریف میکنم. یعنی این چیزه. نه خواهشاً تعریف نکن. تو منو این جادوگر ترسناک تعریف میکنی. یادت نره بسوزونش باشه. خوابای بعد اینجا آویزون نمونه، اما یادت نره بعداً تازه‌شو آویزون کن. البته تو از پسش بر نمیای. ببینم تو جزیره کسی بلد نیست از اینا درست کنه؟ خب دیدی تو این مورد تیکه نایابی هستن؟ تا امروز بدون اون زندگی کردیم، بعد اینم میتونیم زندگی کنیم. نه من اینا سرم نمیشه. وقتی حاضیران از هتل داشت میومد بیرون قیافه‌شو دیدم دختره نمیخواد بره. آها، خب گفت میرم دیگه. اینم عقل تو کلش نیست، موضوع اونه دیگه. خب با عجله تصمیم اشتباه گرفته، الان بره دیگه اصلا بر نمیگرده. چه بدونم، خب چند روز دیگه میمون، مثلا یکم بیشتر فکر میکنه. درسته، شاید اون موقع بمونه. شاید من با رفتنشون کاملا مخالفم. اون بره آقا گرکم هم میره، آقا گرکم بره کار من رکود میشه. من این همه سرمایه گذاری کردم دوستان. یه لحظه من دقیقا نفهمیدم چی شد. دختره رو تو خونه زندانی کنیم چیکار کنیم؟ نه اون کارم نمیتونیم بکنیم، ولی چیکار کنیم؟ چقدر مونده قایق را بیفته؟ تو به من یه قرضی داشتی اما وقت نشد، به خاطر همین تا آخر عمرت به من بدهکاری. الان میتونم پرداختش کنم؟ چطوری؟ تو بگو دیگه. یعنی نمیدونم. خب همه چیز انقدر سریع رقم خورد که در حقیقت چیزی سریع رقم نخورد. از وقتی که اومدی مدام فکر برگشت بودی. حق داری. کارم اونقدر خسته کننده است که آدمایی که باشون کار میکنم و دوست ندارم، اما در نتیجه کاره مگه نه؟ و این که برای پرداخت بدهی مادرم باید کار کنم. تو هتل بهم احتیاجی نیست، یعنی هیچی نیست که منو نگه داره. کسی هم نیست. حاضرم. برات آرزوی موفقیت دارم. همچنین. من برم. من برسونمت؟ نه لازم نیست.
آدم نرمال یه نرو میگه دیگه. خب نرو. تو نه بیرجیک. پویراس حداقل میگفتی هتل بهت نیاز دارم. حاضیران میگم میشه من نیام بدرقت عزیزم؟ بزرگش نکن، فوقش 2 روز دیگه همدیگه رو استانبول میبینیم. منم باید یه سر به خالم بزنم دیگه. آخه ممکنه تعطیلات من یکم طولانی بشه. تو برای من اومدی، اما الان من دارم میرم و تو داری میمونی. معرکه است. تو الان برای نجات از جزیره باید خوشحال باشی. چرا اینقدر ناراحتی؟ نمیدونم، انگار احساساتم رخنه کرده. به نظرم جزیره اعصابمو به هم ریخته. میخوام سریع برگردم استانبول و حاضران سابق بشم. نهیر پیدا نکردی مامان جان؟ همون که سرش زرده؟ نه اونی که صورتیه. خاله جون اصلا لازم به غذا نیستا. مگه میشه جونم؟ تو طول سفر میخوای سیمیت بخوری؟ نهیر یالا مامان جان. اومدم مامان. نگاه کن آدم تو یه کیسه چیزی میذاره. ای بابا نه من میذارم تو کیفم همینجوری بده خاله جون. صبر کن الان میام. خب تو کی میری به توکیو ها؟ حدود 1-2 ماه دیگه فکر کنم. چرا جواب ندادی؟ مهم نیست، بعداً زنگ میزنم. تو هیجان زده شدی، انگار منتظر تماس یه نفر هستی. من تصمیممو گرفتم، منتظر تماس و اومدن کسی نیستم. اومدم. دستمال یادم رفت، کاش میز داشتم لای دستمال. برای همه چیز ممنونم خاله جون. بیا جادوگر کوچولو. سفر بخیر عزیزم. سلام. من دارم میرم. یعنی اگه شما راتون به استانبول افتاد همدیگر رو ببینیم. یعنی اگه همدیگر رو ببینیم. یه قهوه خداحافظی بخور. نه دیرم میشه. تو چرا با چمدون اینطوری میچرخی؟ خب صبر کن من الان صادق رو پیدا میکنم میام. نه 2 دقیقه دیگه اینجا قول میدم. حتما نتونست پیدا کنه. یه چیزی ازت بپرسم. دیروز بیریجیک عکسمو یه کاری کرده، میتونی یادم بدی چطوری خوشگلش کنم؟ الان؟ تو رو دیگه از کجا پیدات کنم؟ آخه اگه الان بهت نشون بدم دیرم میشه. لطفاً زود باش. ببین باید این برنامه رو باز کنی. اینطوریه ببین، میای اینجا بعد انتخابش میکنی، بعد درخشانش میکنی اینطوری. اگه هم بخوای از اینجا به اشتراک میذاری. اگه هم دوست داشته باشی میتونی اینجا ذخیره کنی، البته اگه دوست داشته باشی. مقصدمون کجاست؟ اسکله. باش. من که چیزی نفهمیدم، از اول نشونم بده لطفاً. ببین چیزی نفهمیدم. خیلی خوب. ببین همینجور که گفتم از اینجا وارد میشی، از اینجا ادیت رنگی انجام میدی، بعدش اینجا میتونی به اشتراک بذاری دیگه. فکر کنم همه رو برای توضیح دادم. باید زودتر برم که به قایق برسم. ممنونم. در اصل اگه برم قایقی نمیمونه، پس باید عجله کنم.
میبینمتون. سفر بخیر. بریدی که بر نگردی. همینجا بذاریم، اینجا خیلی خوبه، همه میان همینجا. چی شد؟ یادم رفت که تاکسیمتر رو باز کنم، ببخشید. باشه. معذرت میخوام که سرت داد زدم. ای خدا. ای بابا باز چی شد؟ لاستیک من فکر کنم پنچر شده. لاستیک پنچر شد؟ آره شوخی بردار که نیست که، جونته، امانته، نگران نباش، 2 دقیقه حل میشه. خب پس استانبول میری دیگه؟ آره استانبول، اما با این روند نمیتونم به قایق برسم. اما تقصیر من نیست مگه نه؟ داداش آبجی حزیران اینو داد. امروز؟ آره. اگه اینا رو تو روت میگفتم کلی دعوا میکردی، اما نمیخوام با دعوا کردن برم. تو بد اخلاقی و نمیتونی بخندی. پویراز علی ازگور، یکی از خانونای هتلداری چهره خندانه. اگه من اینجا بودم به جای تو میخندیدم. الان تو تنها هستی. با مشتری ها مثل من برخورد نکن. نگو بهشون برو. مرد داداش اینا تعمیر نمیشن، ولی خب باز خودت میدونی. اینا بمونه. باشه. رمزیه خانم جون، شیرینی لقمه ای دارم پخش میکنم، هر کیو میشناسی صدا کن. باشه دخترم، میبینم. ایدیل صادق تاکسیش پنچر شد، ممکنه حزیران به قایق نرسه. تو ادامه بده من برمیگردم. بکش کنار. بگذاریم صادق، یعنی من چند شب دیگه مجبورم اینجا بمونم. چیکار کنم خب؟ بیا من میرسونمت. بیا بریم، من با موتور میرسونمت. این نمیتونه ها، دیرت میشه. بیا. باشه دارم میام. کاری نمیشه کرد. وایسا برو. زود باش. میبینمت. فهمیدی جیدن؟ ببین من حاضرم از رو آدم ها رد شم، ولی تو به موقع برسی، نگران نباش. خسته نباشی. فقط به خاطر اینکه بگم اومدم اینجا، وگرنه با هتل کارم تموم شد. این افتتاحیه انجام بشه گورکم فرار میکنه. اما تابلو قشنگ شده. کاشکی حزیران جلوش سلفی میگرفت.
رسیدیم. خیالت راحت شد؟ بدو از رو کسی هم رد نشدیم. یالا بدو. سفر به خیر عزیزم. به استانبول سلام برسون. ممنونم. چه دنیای کوچیکیه. الو، ببین قنادی رو سپردم دست آلپر. بیا بریم دریا یکم سرت گرم شه. دارم کار میکنم نمیبینی؟ شنیدی؟ این روحش یخ زده. کاش حاضران میتونست این تابلو رو ببینه. عزیزم من اینو گفتم، تو یه چیز دیگه بگو. اوف باشه بابا. هیچ چیزی نیست که منو نگه داره. کسی هم نیست. میدونی هی وقت تلف میکرد. رسما نمیخواست بره. یه لحظه فکر کردم نمیره، اما نشد. ایدیل رسیده و کمکش کرده. با ماشین شیرینی فروشی اونو رسونده. اون دختره مغرور ماره. آره ماره. ببینم ساعت چند؟ 11:15. سر موقع میره. اگه میخوای برو. خداحافظ از ایران. اصلا فکر نمی کنم که روی دریا همه اینا خواب بودن. یکم دیگه بگذره همه اینا تموم میشن. حاضران حاضران. پویراس حاضران تو اسکلم. چرا اومدی؟ حاضران نرو. Sana bakmak insanın ömrünü uzatır. Geç karşıma da birkaç yıl eklensin hayatıma. Sen geçerken ayrılık zırhını kuşanır. Çek aşkını da canın pahasına savaş onunla. Çift gökkuşağı çıkar sen yağmurda gülünce. Yaz erken gelir buzullar erir
sen bana yürüyünce. Çift gökkuşağı çıkar sen yağmurda gülünce. Yaz erken gelir, buzullar erir sen bana yürüyünce. Beyaz ol, cezama itiraz. Kalbim ısı durmuyor, verse nerede ikaz. Yani biz seninle karşısında dünyanın bir kör olur bir hayvan. Sonra yazmayınca harflerim nitelik, yan yatar kelimeler, cümleler devrik. Sar bütün müzik, artık anla. Bensiz olur ama sensiz olmaz asla. Çift gökkuşağı çıkar sen yağmurda gülünce. Yaz erken gelir, buzullar erir sen bana yürüyünce. Çift gökkuşağı çıkar sen yağmurda gülünce. Yaz erken gelir, buzullar erir sen bana yürüyünce.